سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرنک هستم و اینجا کانال فراندوخته. طبق قولی که بهتون داده بودم شروع می‌کنیم به آموزش‌هایی در مورد ایرادهای اندامی شلوار. شلوار یکی از اون چیزهاییه که از اون قطعات لباسیه که بچه‌ها به هیچ عنوان به نظر من نباید مستقیم الگو بره روی پارچه. چرا؟ برای کسی که ببینید من الان سال‌ها دارم خیاطی میکنم، اما اگر یه نفر اولین بار باشه بیاد پیشم و بخوام براش شلوار بدوزم بدون استثنا براش پاترون میدوزم. پاترون چیه؟ ببینید الان یه پاترونه از پارچه متخال، از پارچه تترون، یه پارچه ارزون قیمت. خب همیشه داشته باشین و وقتی که مثلا یه مشتری میاد یا هر کسی میخواین اولین بار شلوار ببرید و بدوزید، الگوتون رو که کشیدید اولین بار میندازینش روی این پارچه، میبرید، نمیخواد زیپ بدوزید نه کمری بدوزید، فقط تو درز پهلو و ساسونش رو میدوزید و بعد وقتی که اومد توی پرو خیلی راحت میتونید به کمک این پاترونی که دوختید ایراد اندامی بدن اون شخص رو پیدا بکنید. جاهایی که لازمه ببندید نگاه میکنید، اگر جایی لازمه بدن عوضمان بدید، همه ایرادهاش رو روی این پاترون پیدا میکنید و بعد انتقالش میدید به الگوی اصلی. حالا که الگوی اصلیتون رو اصلاح کردید و درستش کردید بیندازید روی پارچه. چرا؟ چون اصلا ایرادای اندامی شلوار اینطور نیست که حالا با یه ذره تنگ کردن و یه ذره گشاد کردن خیلی وقتا نمیشه این ایراد رو برطرف کرد. خیلی وقتا ایرادهای اندامی اینطوریه که الگو تغییر میکنه و شما میایین شلوار رو میبرین، بعد روز پرو طرف میاد میپوشه، حالا مثلا لیویرهایی به این حالت افتاده روی پاچش از پشت، بعد حالا میگین چیکار کنید؟ خب این کاری واقعا نمیتونید بکنید. همین باعث میشه که دیگه دفعه بعد کسی براتون شلوار برای دوخت نیاره، در صورتی که این پارچه نمیدونم متری چنده ولی خیلی پارچه ارزونیه و دوختش هم بیشتر از 5-6 دقیقه واسه شما زمان نمیبره. پس این توصیه اول که برای هر کسی که اولین بار دارید شلوار میدوزید و نمیدونید دقیقاً ایراد اندامش ممکنه چی باشه، پاترون بدوزید. امروز ما میخوایم راجع به دو تا ایراد اندامی که توی شلوارها جزو ایرادهای اندامی شایع صحبت کنیم. ایراد اندامی باسن تخت، ایراد اندامی باسن برجسته. ببینید من نمیگم باسن کوچیک و باسن بزرگ، چون دو تا ایراد اندامی دیگه است. باسن تخت یعنی برجستگی که از پشت کار، از پشت باسن، پشت بدن ما وجود داره، نسبت به حالت عادی کمتره، باسن فرو رفته تره، و باسن برجسته یعنی اون برجستگی یه مقدار بیشتره. این دوتا به عنوان ایراد اندامی نیستن حالا بگیم ما ایراد داره، دو تا چیزی هستن که ما باید رفع کنیم توی الگومون قبل از اینکه میخوایم شلوار رو برای این افراد بدوزیم. خب اول حالا بیایم پای الگو راجبش توضیح بدیم و بگیم چی کار میکنیم که الگوی اینها اصلاح بشه. بچه‌ها ببینید من الان یه شکلم کشیدم اینجا کنار این الگوی شلوارم، انگار که از نیمرخ داریم به یه نفر نگاه میکنیم. ببینید اگر که از نیمرخ به یه نفری که باسن تخت داره نگاه کنیم، اگر این حالت برجستگی به صورت نرمال برای یه نفر باشه، این قرمزه که من کشیدم میشه برای کسی که باسن تخت داره، یعنی برجستگی پشت کار، یعنی برجستگی قسمت باسنش خب نسبت به حالت طبیعی کمتره، باسن تخت تره. خب یعنی این الان از پهلوه دارم نگاش میکنم. خب چه اتفاقی میفته وقتی که من به حالت عادی الگو میکشم و پاترون میدوزم و تن شخصی که باسن تخت داره میره؟ ایرادش چجوری؟ از کجا بفهمم که این مشکل وجود داره؟ ببینید وقتی پاترون میدوزیم برای آدمایی که باسن تختی دارن و میپوشن اون پاترون رو، اگر برگردن به پشت شما میبینید که یه سری ریزش هایی افتاده توی قسمت پشت کارشون، پشت پاهاشون. خب و وقتی که میگیرید از توی کمر شلوار رو میکشید بالا، یه ذره میبرید بالا، این ریزش ها جمع میشه میاد بالا. چرا؟ چون این فاق برای این کسی که باسنش تخته بزرگه، فاق افتاده اومده پایین، چون فاق بلنده افتاده اومده پایین. وقتی میفته میاد پایین، این قسمت های پشت پاترونتون ریزش پیدا میکنه و قشنگ نیست، صاف نمیسته شلوار. خب وقتی من از کمر میگیرم و شلوار رو میکشم همینجور تو تن مشتری بالا، هنوز کمری هم ندوختم، این ریزش ها جمع میشه میاد بالا. خب حالا باید چیکار بکنم؟ من باید وقتی که دیدم این مشکل هست، روی الگوی اصلی خودم که حالا میخوام بندازم روی پارچه، یه دونه لقی بگیرم. کجا میگیرم این لقی رو؟ توی پهن‌ترین قسمت باسنمون، خط باسن داریم دیگه تو الگوی پشت، توی خط مثلا باسنمون میام به اندازه 2، بستگی به اندازه‌ای که چقدر تخت باشه باسنش، بین 2 تا 3 سانتی میام لقی میگیرم. این لقی رو توی فاق پشت میگیرم به این حالت. ببینید از اینجا میگیرم و به اینجا صفرش میکنم. بذاریم با قرمز بکشم بهتر ببینید.
ببینیم به این حالت یه لقی میگیرم و این تمام این ریزش ها رو میبینی اینجا میشه لقی من و روی الگوی من جمع میشه. این چیکار میکنه؟ این فاق رو جمع میکنه، این فاق رو کوچیک میکنه. حالا وقتی که من این لقی رو بگیرم ناخودآگاه بچه‌ها این فاق یه ذره به این حالت میاد جلو، درسته؟ وقتی این بسته بشه فاق یه ذره میاد جلو دیگه. حالا فکر بکنید که شما شلوار رو دوختید با الگویی که مناسب مشتریتون نبوده و حالا میخواید بیاید این لقی رو الگوتون ببندید. فاق تغییر کرده اومده جلو ولی برش شما اینجاست. خب چجوری میخواین درستش کنید؟ قابل درست کردن نیست. پس بهتره اول پاترون بدونید، ایراد رو روی پاترون اول بفهمید، رفعش بکنید رو الگوتون و بعد ناخودآگاه وقتی بیارید روی پارچه اصلی بذارید الگوتون درسته. ببینید من الان این رو هم میبرم بهتون نشون بدم، نگاه کنید. به این حالا بچه این ایرادیه که من معمولا برای شلوارهای خودم هم رفع میکنم، ایراد اندامیشو، و خیلی تاثیر داره تو زیبایی ایستایی شلوار. فقط هم در قسمت پشت کار لازمه این کار رو انجام بدید. خب در قسمت جلو ببینید من الان این لقی رو به این حالت به این حالت بچه ها ببینید میبندمش، میارمش میذارم روی این، نگاه کنید به این شکل بستمش. اگرم لازم بود که این قسمت فاقتون اصلاح بشه حتما اصلاحش میکنید. یعنی چی؟ یعنی ممکنه وقتی که بستید یه مقدار این لبه فاقتون بالا پایین بشه، هیچ اشکالی نداره، شما اینو یه ذره دوباره میکشید و درستش میکنید. الان ببینید این فاق قبلی بود، این فاق جدیده. ببینید این مقدار الان از فاق من کم شده، در صورتی که تو خط پهلو من هیچ کاری انجام ندادم. اینجا 0 بود، اینجا لقی که لازم بود رو گرفتم. پس با این کار کاملا میتونید الان فاق رو اندازه مشتریتون بکنید و به اون ریزش هایی که توی قسمت پشت شلوار روی پاچتون افتاده بود کاملا برطرف میشه و یه شلوار خیلی خوش فرم برای کسی که باسن تخت داره، یعنی باسن برجستگی باسنش از حد معمول کمتره، درست کنید. حالا بریم سراغ باسن برجسته، یعنی درست برعکس این مسئله، یعنی کسی که باسنش نسبت به حالت عادی بزرگتره. خب برعکس حالت اول حالت دومه برای کسایی که برجستگی باسنشون توی این قسمت نسبت به حالت عادی که ما الگو میکشیم بیشتره. خب یعنی باسن برجسته تری. ببینید بچه‌ها نمیگم باسن بزرگ، میگم باسن برجسته، یعنی اگر از تحت نگاه کنید این برجستگی باسنشون بیشتره. خب در نتیجه اگر من بخوام یه فاقی برای حالت عادی که رسم میکنم برای این شخص رسم بکنم و پاترون بدوزم، چه اتفاقی میفته؟ این فاق براش کوچیکه، نمیتونه قشنگ بشینه رو بدنش. وقتی که میپوشه چه اتفاقی میفته؟ از این قسمت ها شروع میکنه به این حالت لیویر افتادن، یعنی کشیدگی ایجاد میشه. ناخودآگاه خودتون متوجه میشین. ببینید پاترون قشنگ به شما میگه من مشکلم چیه، خودتون متوجه میشید. اگر از این قسمت باز بکنید، دوختتون رو یه ذره بشکافید، خب ناخودآگاه تو تنش بهتر وای میسته، این لیویرا از بین میره. خب برای چنین افرادی میایم چیکار میکنیم؟ برعکس کاری که بالا انجام دادیم رو میایم انجام بدیم. یعنی توی خط باسنش میام یه دونه خط میکشم، باز میکنم. از کدوم سمت؟ از سمت فاقم باز میکنم، بر اساس برجستگی که باسنش داره بین 2 تا 3 سانت بهش عوضمان میدم. به این حالت ببینید. خب بعضیا بچه‌ها میان فقط میگن بیاین فاق رو 2 سانت بکشید، اون ور فاق رو 2 سانت بکشید، ولی علتش رو توضیح نمیدن برای هنرجو چرا ما فاق رو جابجا میکنیم. ببینید وقتی که من باسن تخت دارم و میبندم لقی رو، ناخودآگاه یه مقدار فاق به سمت جلو میاد، به این سمت میاد. وقتی که بازش میکنم، ببینید الان فاق به این حالته، وقتی که من میام بهش عوضمان بدم و بازش میکنم به این حالت، نگاه کنید الان فاق به این شکله، ناخودآگاه یه مقدار چی میشه؟ فاق به سمت عقب میره. توضیح نمیدن برای هنرجو که چرا این کارو کردیم، چرا اومدیم فاق رو جابجا کردیم. اما اگر بیایم توضیح بدیم براش که ببین این فاق الان برای این باسن که برجسته است کوچیکه، من باید یه مقدار فاقو بزرگ کنم، ولی نمیخوام خط پهلوش تغییر بکنه، درسته؟ پس میام یه مقدار اینجا رو باز میکنم، به این شکل عوضمان میدم. این باعث میشه که این فاق جدیدی که براش ایجاد کردم قشنگ بره بخوابه روی اون قسمت برجستگی باسن و این لیویرهایی که توی این قسمت میفته قشنگ کشیدگی دیگه، انگار که شما یه تناب رو انداختین توی
حالا دور یه چیزی و این تناب کوچیکه، خب کشیدگی ایجاد میکنه دیگه. حالا اگه جایش ببرید به که اضافه بکنی بهش، دیگه راحت قشنگ فیت اونجا در میاد. مثل همین من از اینجا میبرم، از اینجا بین 2 تا 3 سانت عوضمان میدن، ناخودآگاه فاقی که الان سرش اینجا بوده بعد از عوضمان من یه مقدار میره عقب‌تر. این عوضمان رو به این حالت زیر این شلوار میدید. وقتی که این الگوتون رو کشیدید، حالا دیگه وقتی که این عوضمان رو بدید به راحتی مشکلتون طرف میشه و کسی که حالا با این ایراد اندامی اومده پیش شما کامل میتونید ایراد اندامیش رو برطرف کنید. ببینید به این حالت. بعد دوباره میایید این فاق رو حالا خودتون اصلاحش میکنید. اگر دیدید بالا پایینه درستش میکنید به این شکل. ببینید به این حالت درستش میکنید و فاق خوشگل جدید میکشید و برای مشتریتون اون چیزی رو که دوست داره و اون چیزی که تنش قشنگ وای میسته رو، اگر لازم بود بچه ها اینجا هم ممکنه شکست ایجاد بشه این قسمت به خاطر ببار، یه ذره هم اینجا رو ببینید به این حالت، یه کوچولو هم به این سمت اضافه میکنید. برای کسی که باسنش برجسته است اگر یه ذره هم از اینجا اضافه کنید مشکلی پیش نمیاد، چون این شکست رو نمیخوایم توی خط پهلو به وجود بیاد دیگه. پس یه مقدارم از اینجا گردش میکنم. اینم میشه برای کسی که باسن برجسته داره. پس این دوتا ایراد اندامی باسن تخت و باسن برجسته رو امروز با هم دیگه بررسی کردیم. امیدوارم که این آموزش ها به دردتون بخوره، استفاده بکنید و شلوارایی که میدوزید خیلی خوشگل تو تن مشتریاتون بشینه و اینکه اگر دوست دارید از این رفع ایرادهای اندامی شلوار باز براتون بذارم حتما کامنت بذارین که بدونم براتون مفید بوده یا نه. دوستتون دارم. خدا نگهدار.